که اکثر گفتند اهلی روایت، که اکثر گفتند اهلی روایت، دوشنبه شب تولد یافت حضرت. یعنی بسیاری روایت ها بر همین است که رسول اکرم صلی الله علیه وسلم شب دوشنبه تولد یافتند. برو افتاد سر با سوی قبله، به سجده بود عینی دید جمله. فتاد از لرزه ای او طاق کسری، منور شد جهان از طور سینا. شده داغی جسد زد نعر ابلیس، شده داغی جسد زد نعر ابلیس. فغان و ناله کرد آن کان تلبیس. شیطان در فغان شد وقتی که رسول اکرم صلی الله علیه وسلم تولد شدند. همه شیطان ز هر جانب شده جمع، همه شیطان ز هر جانب شده جمع. چی شد گفتند ای مادر بکن سمع. همه شیطان های میده از هر طرف به نزد شیطان کلان آمده جمع شدند و از او پرسیدند که چی شد، چی خبر شد که اینقدر ناله و فغان میکنی، به گوش ما برسان، به ما خبر ده. بگفت شیطان سیه ما را جبین شد، بگفت شیطان سیه ما را جبین شد. تولد رحمتا للعالمین شد. شیطان کلانی گفت ای فرزندام روی ما سیاه شد، گفت ما رو سیاه گشتیم، زیرا که پیغمبر آمد که برای عالمیان رحمت است. بگفتند غم مخور مایان به اغوا، بسازم امتانش زشت و رسوا. گفتند که غم مخور، ما اغوا و وسوسه میکنیم در قلب امتاش، از راه حق اونها را باز میداریم، زشت و رسواشون میکنیم در دنیا و آخرت. برارم امتانش زود از راه، برارم امتانش زود از راه. شوند محروم از درگاه الله. گفتند همین خیلی ما وسوسه میکنیم، اغوا فتنه میاندازیم در بین این امتاش که از راه الله دور میشند، محروم میمونند. به دنیا همچو ما باشند سنگسار، به دنیا همچو ما باشند سنگسار. به ما باشند اندر عقبه اینار. گفتند چی خیلی که ما را الله از درگاه شراند، سنگسار کرد، رجیم گشتیم، ما اونها را همین خیلی وسوسه و اغوا می اندازیم که در قعر دوزخ با ما یک جای هستند. چو کرد ابلیس فریادی دوباره، بگفت سوی گروهی سنگساره. باز دوباره ناله و فغان ابلیس زیاد شد، باز فریاد کشید به شیطانهای میده. به اون لشکرش گفت اگرچه امتش سازد گناه بیش، اگرچه امتش سازد گناه بیش. فرستاده است حق این رحمتی خیش. گفت که اگرچه امتانش زیاد گناه هم که بکنن، گناهگار هم که شوند، الله این پیغمبر برای اونها رحمت فرستاده است. به دستی او دهد مهری شفاعت، به دستی او دهد مهری شفاعت. به فرقش می نهد تاجی کرامت. الله گفت برای او شفاعت میتیه که شفاعت میکنه امتاشا. رود با امتانش سوی جنت، رود با امتانش سوی جنت. منو تو جانبی دوزخ به حسرت. باز گفت روز قیامت از الله شفاعت طلب میکنه. الله به اون شفاعت میتیه که امتاش گناهگارم که باشند، یعنی ابدی در دوزخ نمیمونند،
جنت میروند. باز گفت من و تو دوزخ به حسرت میریم. همه بلبل صفت در عیش بستان، که ما هیزم صفت در نار سوزان. باز گفت امتاش بعد همه روز قیامت حساب و کتاب، بعد همه عذابهاشون کشیدن، اگرچه گناهگارم که باشن، باز رفته در عیش و عشرت جنت هستن، که ما مثل هیزم در آتش سوزان دوزخ می سوزیم. همه سیراب از دریای رحمت، همه سیراب از دریای رحمت، لبی ما خشک در روز قیامت. همه مسلمانان گفت روز قیامت از رحمت الله سیراب می شوند، رحمت الله اونا را فرا می گیرد. باز ما گفت شیطان ها و پیروان شیطان دوزخ در لبی خشک، یعنی از رحمت الله عقیب میمونیم، از رحمت الله خالی میمونیم، رحمت الله شامل حال ما نمی شود. گفت الله ذوالجلال مولوی جنونی را رحمت و مغفرت گردانده باشد. و صلی الله علی خیر خلقه محمد و آله و اصحابه اجمعین. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. Oh